بسم الله الرحمن الرحیم. به جلسه ششم 0 تا 100 بیماری‌های ورم پستان در گاو شیری خوش آمدید. اگر جلسه قبلی رو هنوز مشاهده نکردید حتما ببینید. بیماری استافیلوکوکال ماستایتیس دیزیز رو با هم شروع کردیم. عرض کردیم که کوکسی گرم مثبت هستش استافیلوکوک اوروئوس و یک سری مشخصات این باکتری رو براتون توضیح دادم. اگر هنوز ندیدید ببینید که بریم برای جلسه ششم در خدمت شما باشیم. خب تو این جلسه در مورد نشانه‌های بالینی استاف اوروئوس می‌خوایم با هم صحبت بکنیم. هر بیماری که توی دامداری ما از یک دام ما علائمی رو از خودش بروز میده. خب ما یک سری علائم عمومی هستش و یک سری علائم اختصاصی اون بیماری هستش. مثلا دام درگیر حالا مثلا تب میشه، بی اشتها میشه، دیپرس میشه، افسرده میشه، به سمت غذا نمیره و یا اینکه موقع بلند شدن و حالا با مشکل روبرو میشه، زمینگیر میشه و هر علائم دیگه یا توکسمی پیدا میکنه. اینا علائم عمومی هستش که میتونه تو خیلی از بیماری‌ها اتفاق بیفته. اما در استافیلوکوکوس ماستایتیس ما یک سری علائم اختصاصی هم داریم که یک تورم و سفتی بافت و غده پستانی اتفاق میشه. میتونه یک کوارتر یا 2 کوارتر درگیر بشه و عرض کنم به خدمت شما قرمزی و درد در قسمت ورید پستانی یا همون رگ شیر. ما التهاب خیلی شدید و تورم خواهیم داشت و لخته در شیر یا خود شیر به صورت حالت خامه‌ای ماستی شکل میشه و در نهایت شیر آبکی میشه و خونی میشه. و یک نکته اختصاصی که در مورد استاف اوروئوس هستش، ما وقتی که شیر رو تخلیه میکنیم از سرپستانک همراه با صدای حباب گاز، همراه با رنگ خون و قرمزی در این شیر ما میبینیم و این نکته اختصاصی که در مورد استاف اوروئوس ما خواهیم داشت. تو جلسه قبلی هم خدمت شما عرض کردم که استاف اوروئوس یا آلفا توکسینی رو ترشح میکنه که سبب انقباض عروقی و خونرسانی به بافت‌های مجاور غده پستانی رو کم میکنه و سبب نکروز بافتی و یا سیاه شدن بافت پستان رو ما خواهیم داشت که در عرض چند ساعت یا چند روز این علائم از خودش بروز پیدا میکنه و کاملا بافت پستان به دلیل اینکه خونرسانی خیلی ضعیف یا کاملا خونرسانی قطع میشه، وقتی که ما بافت پستان رو دست میزنیم میبینیم بافت پستان سرد شده و اون التهاب و قرمز و تورم رو دیگه نخواهیم داشت. فقط بافت پستان سرد، سیاه، آبی و ترشحات خونابه‌ای همراه با گاز و این علامت اختصاصیه که در مورد استاف اوروئوس ما خدمت شما عرض می‌کنیم. خب فرم که این فرم حادش هستش که یه فرم تحت حاد هم داره که ساب اکیوت استافیلوکوکال ماستایتیس ما داریم که علائم عمومی هم نداره. یعنی چی؟ یعنی گفت نه تب داره نه هیچ بی اشتها نیست، اصلا هیچ علائم خاصی نداره، فقط یه التهاب خیلی مختصر و سفتی و قرمز و گرم بودن بافت پستان رو ما داریم. ولی حتی شیر ما هم کاملا صافه. ولی این فرم تحت حاد بیماری هستش که توی مرحله بعدی خدمت شما توضیح میدم در مورد نحوه پیشگیری و درمان و این فرم های مختلف رو با هم خواهیم داشت. پیشگیری و کنترل استاف اوروئوس ماستایتیس رو خدمت شما عرض میکنم که تو جلسه سوم عرض کردم که استاف اوروئوس جزو طبقه بندی کانتیجس ماستایتیس یا بیماری های مسری ورم پستان در گله هستش که یه نکته من خدمت شما بگم. تو اون جلسه یه سری توضیحات در مورد یک سری باکتری های مسبب ورم پستان مسری و یک سری باکتری هایی که مسبب ورم پستان محیطی در گله ما هستن رو توضیح دادم. اینو به ذهنمون بسپاریم راحت‌تر میتونیم راه‌های پیشگیری و کنترل
این بیماری ها رو که از جلسه پیش با هم شروع کردیم رو تو ذهنمون داشته باشیم. خب عرض کردیم خدمت شما که استاف اوروس جزو ورمپستان‌های مصری هستش که منبع اصلی عفونت داخل شیر مترشح از بافت غده پستانی هستش که از طریق دستگاه شیردوشی آلوده و یا دست افراد شیردوشی که توسط این میکروب آلوده شدن و به بافت پستان‌های گاوهای سالم منتقل میشن. این اگه تو ذهنمون بسپاریم و بدونیم که این نحوه انتقال این بیماری اینطوری هستش، راه‌های پیشگیری و کنترلش رو راحت‌تر میتونیم در گله خودمون پیش ببریم. یکیش این که عرض کردم توی جلسه دوم برای اینکه ریویو بشه من این چیزا رو میگم خدمت شما. تو جلسه دوم راه‌های صحیح شیردوشی رو من خدمت شما توضیح دادم مثل تیتروار که یک قسمتش عرض کردم که استفاده از دستمال کاغذی یک بار مصرف هست. بعد از اینکه ما سرکارتیه و خود کارتیه بافت پستانی رو ما میشوریم و حالا میتونیم از پریدیپ هم استفاده کنیم و ضد عفونی بکنیم، بعد وقتی میخوایم خوش بکنیم از دستمال کاغذی های یک بار مصرف استفاده بکنیم که این میزان آب و رطوبتی که روی این کارتیه هستش از طریق لاینر به گاوهای دیگه ما منتقل نشه. از دستکش های لاتکس و یا تمیز کردن دست افراد شیردوش و ضد عفونی کردن دست افراد شیردوش حتما بهش توجه عمده‌ای رو داشته باشیم که میدونید که دست هر چقدر ما ضد عفونی بکنیم بشوریم باز هم ممکنه آلودگی و میکروب روی بافت پوست پستان ما بمونه، ولی استفاده از دستکش لاتکس و دلیل لغزنده بودنش خیلی راحت‌تر قابل شستشو و ضد عفونی هستش که بهتر از دستکش لاتکس استفاده بکنیم. وسایل شیردوشی به صورت مرتب و روتین ضد عفونی بشن. دستگاه شیردوشی و نحوه کارکرد دستگاه شیردوشی و خلأ دستگاه همیشه چک بشه و کارش رو صحیح انجام بده و گاوهایی که عفونی هستن و تشخیص میدیم که این گاوها با هر دلیلی حالا با پیش‌دوشی که انجام میدیم و یا احیانا با چشمی که مشاهده میکنیم این گاوها درگیر ورمپستان شدن و تشخیص ورمپستان در گله رو در این گاو ما مشاهده میکنیم، سری این گاوها رو جدا میکنیم. توی گاوداری‌های نیمه صنعتی و حتی صنعتی و حتی تو بعضی از گاوداری‌های حالا تعداد دوشای کمتر معمولا یک باربندی رو اختصاص میدن به عنوان بیمارستان گاوهای ورمی که وقتی که ما اینجور گاوها رو جدا سازی میکنیم و بهتر هم حتی دستگاه شیردوش سیار و یا دستگاه شیردوشی باشه که گاوها در همون باربند شیردوشی بشن و منتقل نشن به خود شیردوش اصلی گله که خود همین مانع انتقال عفونت از گاوهای ورمی به گاوهای سالم ما میشن. خب اگر ما این کارا رو انجام بدیم بعد از اینکه گاو تحت درمان دامپزشک محترم فارغ قرار بگیره و روتین درمان ها صورت بگیره و اوکی بشه، بعداً به باربند منتقل میشه. یکی از مزایای این که غیر از این که توی خود شیردوش ممکنه این باکتری منتقل بشه، میتونه از طریق خود بستر و از طریق حالا خود چون باگیردار هستش معمولا از طریق دستگاه شیردوشی و دستهای آلوده، ولی خود ورمپستان هایی که به خصوص در ورمپستان های محیطی خود بستر وقتی آلوده بشه گاو میاد تو مسیر ورود و خروج شیردوش این ترشحات شیر وقتی خارج میشه میتونه گاو از طریق راهروهای شیردوشی اگر خیس باشه مرطوب باشه این دلیل اینکه در 15 دقیقه بعد از دوشش هنوز سرکارتیه ها و اسفنکترها باز هستش میتونه باعث انتقال میکروب از مسیرها به بافت پستان سالم بشه و گاوهای بیشتری درگیر ورمپستانه. پس بهترین کار وقتی که ما تشخیص میدیم نمیدونیم مثلا این چه نوع ورمپستانی داره ولی فقط میفهمیم که گاو ما درگیر ورمپستان هستش، هر چی سریعتر با جداسازی گاوهای عفونی مانع انتشار این بیماری توی گله خودمون باشه. یکی دو تا نکته خدمت شما عرض بکنم. درمان اینجور گاوهای استاف اوروسی پروگنوز خیلی ضعیفی داره، یعنی پیشاگهی خوبی نداره، یعنی درمان پاسخدهی خوبی توی گله ما نخواهد داشت. باکتری بسیار موذی هستش
ریشه‌کنی و کنترلش خیلی کار سختی هستش و این چون درمان نتایج بسیار ضعیفی داره، این اهمیت جلوگیری و پیشگیری و کنترل این ورم رو برای ما دو چندان میکنه که حواسمون باشه اگه یه همچین کیسی توی گله ما پدیدار شد و از طریق آزمایشات مطمئن شدیم که استاف اوراوس هستش، حواسمون باشه که انتشار توی گله کمتر صورت بگیره و سریعتر پیشگیری بکنیم. خب ریشه‌کنی این بیماری اصلا امکان پذیر نیست. میتونیم بار میکروبی رو کم بکنیم، ولی واقعا ریشه‌کنی و از بین بردن این باکتری به دلایل خاصی که داره، واقعا ریشه‌کنی کار بسیار سختی هستش. واکسن برای این ممکنه یه سری دوستان سوال بکنن که آیا واکسن داره، میتونیم این کار رو بکنیم؟ واکسن های خاصی ساخته شده، شرکت های مختلفی وارد کار شدن، این کار صورت گرفته، ولی نتایج خیلی رضایت بخشی نداشتیم در این زمینه. به همین دلیل استفاده از واکسن خیلی تاثیرگذار نیست و ما استفاده نمی‌کنیم توی گله‌مون برای استاف اوراوس. در مورد تریتمنت استاف اوراوس و درمان اینجور کیس ها، به دلیل مقاومت بسیار بالایی در برابر آنتیبیوتیک، به خصوص آنتیبیوتیک پنیسیلین، به دلیل داشتن آنزیم پنیسیلیناز، خیلی استفاده از پنیسیلین، یعنی اصلا داروی چویس و داروی انتخابی ما نیست توی گله. پس پنیسیلین به هیچ وجه استفاده نکنید، غیر از اینکه سیستم ایمنی داممون رو ضعیف می‌کنیم و پاسخدهی به درمان هم نخواهیم داشت. ممکنه حتی اون زمان طلایی درمان رو هم از دست خواهیم داد. من تو درمان اگه اجازه بدید، من تک تک این باکتری های مسبب ورم پستان رو با هم پیش میریم و علائم درمانگاهی، پیشگیری، کنترل و تا حدودی در مورد درمان رو خدمت شما عرض میکنم. در نهایت یکی دو جلسه با هم خواهیم داشت که در مورد به صورت کاملا وسیع در مورد درمان اینجور کیس های ورم پستانی و اینکه ما هنوز بدون اینکه هنوز تشخیص بدیم که باکتری چه نوع باکتریه صحبت خواهیم داشت. پیشگیری و کنترل اینجور ورم پستان رو با هم صحبت خواهیم داشت. ولی مثلا مختصر من اینجا خدمت شما بگم که MC ما میدونید که برای ورم پستان ها ما یه درمان عمومی استفاده میکنیم و یه درمان داخل پستانک استفاده میکنیم، یه سری توپستانی های داخل پستانی های استفاده میکنیم که MC هستش و انفوزیون داخل پستانی هستش که ارزش آنچنانی هم توی درمان استاف اوراوس برای ما نداره و چون به دلیل اینکه نفوذ آنچنانی به داخل غده پستانی نخواهد داشت. خب پس این تو ذهنتون باشه. پس در موارد فوق‌العاده معمولا ما درمان نمی کنیم به دلیل اینکه پروگنوز بسیار ضعیفی داره و بهتر اینجور کیس ها حذف بشن از گله و مانع انتشار این بیماری بشن. اما در موارد مزمن باز هم آنتیبیوتیک عمومی معمولا استفاده نمی کنیم به دلیل اینکه چرا ما اصلا آنتیبیوتیک عمومی استفاده می کنیم؟ به دلیل عدم حضور حالا تب و یا اینکه دام هنوز یعنی توکسمی و یا سپتیسمی نداره، علائم درمانگاهی کاملا خوبی داره و نیازی نیست که ما آنتیبیوتیک عمومی بدیم. باز هم توی اون بحث درمان به صورت کامل اونجا توضیح خواهم داد که چه پروتکل های درمانی میتونیم با هم داشته باشیم. اما فقط بدونید که وقتی گفت کیس بیمار ما تب نداره، توکسمی نداره، مشکل خاصی نداره تو موارد مزمن و یا تحت حال، ما آنتیبیوتیک عمومی استفاده نمی کنیم. خب اما در زمان خشکی برای کنترل و کاهش استاف اوراوس ما میتونیم در زمان خشکی از دیسی یا درای کاو تریتمنت استفاده بکنیم که تا حدودی میزان میکروب رو ما در گله‌مون یا در بافت‌های پستانی کم بکنیم و تأثیر تا حدود نسبتاً خوبی داره. اما ممکنه حالا بعضی از دوستان بپرسن به دلیل اینکه ما یک سری دامدارهایی داریم که مقاومت میکنن یا میگن این کیس بسیار خوبیه، گاو بسیار ژنتیک
بالایی داره، خلوص ژنتیکی خوبی داره، HF بالایی داره. ما اینجا این گاو رو میخوایم نگه داریم. تو موارد نه فوق حاد، در موارد حاد ما میتونیم از فلوروکینولون ها استفاده بکنیم که و در کنارش حتما توی من اینجا نخواستم بگم ولی باز هم یه پرانتز باز میکنم، مهمترین کار در درمان اکیوت ماستایتیس استفاده از سرم تراپی، انسید، مسکن‌ها و تبرها هستش و فلوروکینولون ها یا آمینوگلایکوزیدها. حالا بسته به تشخیص دامپزشک میتونه دو تا چای خشکان یا دو تا آنتیبیوتیک در کنار هم مچ بکنه و استفاده بکنه. بهتره که از آنتیبیوتیک های وریدی استفاده بکنیم که سریعتر اثر بکنه. کنارش هم یه انسید استفاده بکنه. سعی کنید دگزامتازون یا بتامتازون، کورتون تو اینجور ورمپستان هایی که سبب افت و ساپرس شدید سیستم ایمنی توی دام ما اتفاق افتاده استفاده نکنیم که ما خودمون با دست خودمون سیستم ایمنی رو پایین‌تر نیاریم که خود دام هم بتونه در برابر این میکروب مقاومت بکنه. مختصر مفید بود. حالا من خیلی توضیحات رو کامل شاید نگفتم، خیلی بازتر از این حرفا میتونیم در مورد ورمپستان صحبت بکنیم، ولی یک شمای کوچیکی و یا شماتیک خیلی مختصر مفیدی در مورد استافوروس ماستایتیس رو براتون توضیح دادم. امیدوارم که مفید بوده باشه. هر سوالی در مورد استافوروس برای شما تو ذهنتون پیش اومده باشه بر من کامنت کنید، سوال بفرمایید. انشالله تو جلسات بعدی باز هم صحبت خواهیم کرد و توضیحات لازم رو خواهم داد. موفق باشید. جلسه بعدی در خدمت شما خواهم بود.